سلام، من مجید هستم. داستانی که امروز میخوام براتون تعریف کنم مربوط به قبل از اینه که طالبان وارد خاک افغانستان بشه که حدوداً میشه 8 سال پیش. من دوستی داشتم به اسم حسین که تو افغانستان اقامت داشت و از مرز تایباد به مشهد و قوچان قاچاق تریاک میکرد. دوست من رضا با اون صمیمی بود و رفت و آمد خانوادگی داشتن. چند وقتی بود که بیکار بودیم، وضع زندگیمون نابسامان بود. طی صحبت‌های رضا و آقا حسین تصمیم بر این شد که مهاجرت کنیم به افغانستان، شهر ننگرهار، برای کار قاچاق. اوایل من مقاومت میکردم که نریم پولی که پشتش لعنت و نفرین رو سر سفره زن و بچه‌مونه نیاریم. رضا بهم گفت وضعیت ما به خاطر بدهیامون خیلی خرابه. آخه من و رضا شریک بودیم و شغلمون موبایل فروشی بود. کلی چک کشیده بودیم و طلبکارامون زیاد بود. با خودم فکر کردم که رضا درست میگه. هر جور بود همسرم سپیده رو راضی کردم. راهی مسیر تاریکی شدیم. حتی فکرشم نمی کردم و الان که بهش فکر میکنم تن و بدنم میلرزه. شما هم در صورت تمایل میتونید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو به آیدی تلگرامی که روی صفحه میبینید ارسال کنید. ممنونم. ما رسیدیم به مرز تایباد. من ترسی به جونم افتاده بود که مدام به رضا میگفتم هنوز دیر نشده، بیا برگردیم. اگه برگردیم جواب آبرومونو چی بدیم؟ من میگفتم بریم یه مدت کار کنیم، پول که دستمون اومد سریع برگردیم. خلاصه به افغانستان رسیدیم و حدودی از راهو با یه ماشین سواری طی کردیم. وقتی به محل قرار رسیدیم نیم ساعتی منتظر موندیم تا حسین با یه لنگکروز سفید اومد دنبالمون و استقبال گرمی ازمون کرد. کمی از مسیر رو که رفتیم گرسنه بودیم. حسین پیشنهاد داد دوستی دارم به اسم شاهرخ که تو همین حوالی رستوران بزرگی داره. وقتی که به رستوران رسیدیم مشغول خوردن غذای محلی آشک شدیم. حسین شروع کرد به صحبت راجع به روال کارمون و محل سکونت من و رضا. به همون گفت خونه‌ای که قراره بریم خونه بزرگ و زیبایی تو شمال جلال آباد، منطقه‌ای به نام بهسود. خلاصه غذا رو خوردیم و راه افتادیم. مسیر طولانی رو طی کردیم تا برسیم به مقصد. صبح روز بعد رسیدیم به محل سکونتمون. اطراف اونجا پر از باغ‌های سرسبز و قدیمی بود. آقا حسین به ما گفت منظره رو خوب نگاه کنید و لذت ببرید تا برسیم داخل و یه شیرچای بخوریم. شیرچای یکی از نوشیدنی‌های محبوب افغانستان بود. به دم در خونه که رسیدیم من احساس تپش قلب و سردرد بدی داشتم. از همون ابتدا سنگینی اون عمارت بزرگ ترس عجیبی رو به دلم انداخت. وارد عمارت که شدیم جلومون یه حیاط بزرگ دیدم که درخت‌های کهنسالی داشت. کمی جلوتر تعدادی اتاق چسبیده شده بودن به هم مثل کاروانسراهای قدیمی. دیدم با درب و پنجره‌های کهنه و رنگ و رو رفته بود. بعد از اون اتاق‌ها یک ساختمان 2 طبقه وجود داشت که کثیف و بسیار قدیمی بود. رسیدیم داخل عمارت. تو اون فضا بوی نم و لاشه به مشامم میرسید. همه جا رو خاک گرفته بود. بعد از اینکه حسین عمارت رو به ما نشون داد نشستیم روی کاناپه قدیمی. آقا حسین شروع کرد صحبت کردن. به ما گفتش که اینجا محل خوبیه برای زندگی، فقط اگه صدایی از باغا شبا شنیده نشه و اگه شنیدید زیاد نگران نشید، چیز خاصی نیست. من و رضا کمی دلنگران شدیم ولی به روی خودمون نیاوردیم. یکی از دوستای حسین به اسم علیرضا که از ابتدا همراهمون بود وسایلمون از ماشین به داخل عمارت آورد. خلاصه با آقا حسین خداحافظی کردیم که قرار شد 3 روز بعد برای کار بیاد و ما رو ببره. 2-3 روز اول همه چیز طبیعی بود و مشکل خاصی پیش نیومد. ما هم عمارت رو حسابی تمیز کردیم و حوضچه وسط باغ رو پر از آب کردیم. چند روزی از اقامت ما میگذشت. همه کارها هم خوب پیش میرفت و حسین از کارمون راضی بود. شب هفتم بود. بعد از اذان مغرب با رضا داشتیم میرفتیم حاضر شیم که بریم بیرون یه چرخی بزنیم. یهو صدای برخورد چیزی یا جسمی به داخل حوضچه به گوش رسید. من کمی ترسیدم. رفتم به رضا گفتم حتما بچه‌ها داشتن فوتبال بازی میکردن، حتما توپشون افتاده تو حوضچه. رضا گفت تا چند صد متری ما
اصلا نه خونه ای هست نه آبادی. تصمیم گرفتیم بریم ببینیم چی بوده. چراغای تو حیاط سوخته بود و ما یک چراغ قوه برداشتیم و رفتیم به سمت حوضچه. تو حوضچه هیچی ندیدیم. رضا خندید و گفت چقدر تو ترسویی، دیدی چیزی نبود؟ همین که داشتیم برمیگشتیم سمت عمارت، ناگهان صدای خشخش شدیدی از بالای درختها به گوشمون رسید. چراغ قوه رو به بالای درختها انداختیم. دوباره چیزی نبود. رضا دوباره به قیافه وحشت زده من نگاه انداخت و گفت باز دوباره ترسیدی ترسو؟ خلاصه برای پیاده روی عمارت رو ترک کردیم. بعد از ساعتی به عمارت برگشتیم. شاما که خوردیم خوابمون گرفت و رفتیم تو اتاقمون. چون عمارت بزرگ بود هر کدوممون یه اتاق داشتیم. تازه چشمم گرم شده بود که صدای خفه‌ای از انتهای باغ شنیده شد. ترسیدم و رفتم تو اتاق رضا. بیدار بود. بهش گفتم از انتهای باغ داره صدای میاد. رضا گفت مگه حرفای حسین یادت رفته؟ چیزی نیست، بگیر بخواب. ولی من نمیتونستم بخوابم. با ناراحتی از اتاق رضا زدم بیرون. رفتم طبقه پایین. خیلی خونه سرد شده بود. سردی عجیبی که تو اون فصل گرما نمیشد تصورش بکنیم. یهو دوباره صدا اومد، این بار واضح‌تر، که انگار میگفت دایی، و گریه های خفه که انگار کسی جلوی دهنشو گرفته باشه. چماقی که جلوی در بود و برداشتم. با اون ترسی که داشتم یادم رفت چراغ قوه رو بردارم. رفتم به سمت انتهای باغ که فقط با نور مهتاب روشن بود. هر قدمی که برمی داشتم صدا نزدیکتر و نزدیکتر می شد و ترس توی دلم چندین برابر می شد. ولی انگار یه نیروی قوی داشت منو به اون سمت می کشون. هر جوری که نگاه می کردم صدا بود ولی کسی نبود. با خودم فکر کردم که شاید توهم زدم. به خودم خندیدم و برگشتم به سمت عمارت. چند قدمی که رفتم ناگهان صدای پیرزنی اومد که می گفت آخ مادر، این چه کاری بود تو با منو حسام کردی؟ من یهو شوکه شدم. تو همون حالت ایستاده بودم. تمام موهای بدنم سیخ شده بود. آروم برگشتم به سمت حوضچه. نگاه کردم دیدم پیرزنی نشسته و یک کودک تو بغلشه. از سر اون کودک داشت خون می اومد. سر اون پیرزن به سمت پایین بود. از شدت وحشت زبونم بند اومده بود و پاهام قفل شده بودن. ناگهان پیرزن سرش رو به من کرد و با چشمای پر از التماس گفت کمکمون کن. همون لحظه حس کردم کسی پشت سرم داره منو نگاه میکنه. ناگهان شونمو لمس کرد. تا برگشتم دیدم رضاست. گفت اینجا چه غلطی میکنی؟ من که من کنان نمیتونستم درست صحبت کنم. با دستم به سمت حوضچه اشاره کردم. رضا نگاه کرد و گفت اینجا که چیزی نیست، بیا بریم، فردا کلی کار داریم. منم با ترس و وحشتی که کل وجودمو فرا گرفته بود به داخل رفتم و خوابیدم. فردای اون روز وقتی از سر کار برگشتیم، چون هوا هم خوب بود و دم غروب بود، تصمیم گرفتیم داخل باغ چای آتیشی درست کنیم. رضا رفت از داخل چای خشک بیاره. خیلی طول کشید تا برگرده. من تو حال و هوای خودم بودم که ناگهان از انباری ته باغ صدای عجیبی اومد. من کنجکاو شدم برم ببینم چیه که همون لحظه رضا با چای خشک رسید و گفت این صدای چی بود؟ با ترس بهش گفتم شنیدی؟ صدا از ته انباری اومد. سریع رفتیم به سمت انباری. نزدیک انباری که شدیم دوباره صدای مهیبی از ته انباری به گوشمون رسید، اما با کمال تعجب در انباری قفل بود. با کلنگی که گوشه حیاط بود اقدام به شکستن قفل کردیم که ناگهان یه فرد با صدای کلفت و ترسناک گفت از اینجا برید گم شید وگرنه هر دوتاتون رو میکشم. بالاخره فهمید یه خبراییه. با صدای لرزون گفتش هرچی شد باید وارد بشیم. این باغ امانت دست ماست، ممکنه دزد باشه. رضا با یه ضربه محکم کلنگ قفل رو شکست و در رو با لگد باز کرد. همین که در باز شد بوی شدید تعفنی بیرون زد و یه گربه سیاه به سرعت باد سمت بیرون انباری فرار کرد. وارد که شدیم خیلی سرد بود. وسایلی همچون کیلومتر موتور، آنتن ماشین، چادر مسافرتی اونجا بود. من و رضا متعجب شده بودیم با اون صدایی که شنیده بودیم. پس چرا کسی داخل انباری نیست؟ تو انتهای انباری روی میز یه برگه و یک دفترچه یادداشتی بود. اول برگه رو خوندیم که نشون میداد دستنوشته شخصی به اسم مهدی جلیلیه که مشکلات روانی داشته. بعد شروع کردیم به خوندن دفترچه یادداشت. از اینجا از زبان خود مهدی جلیلی بشنوید. این صداها از سرم بیرون نمیره. نمیدونم چی کار کنم.
من به حسام بچه خواهرم تجاوز کردم و تهدیدش کردم اگه به کسی چیزی بگه میکشمش. اون روز نحس اتفاق افتاد. بردمش سمت انباری، ولی اون هی مقاومت میکرد. میگفت دایی منو کجا داری میبری؟ من میترسم از اون انباری تاریک. بهش گفتم بیا بریم، برات فالوده بستنی گرفتم از اونایی که دوست داری. اونم راضی شد و اومد. بعد از اینکه به ضرب و زور و تهدید اون کارو انجام دادم، حسام گریه کنان و ناراحت از انباری بیرون رفت. احساس کردم میخواد بره به مادر بزرگش بگه. پشت سرش آروم آروم راه رفتم. اونم گریه میکرد و میرفت. نزدیک باغچه بلال که شد، ناگهان صدایی تو سرم گفت بکشش. سنگی که کنار چاه بود و برداشتم و همونجا توی باغچه بلال زدم تو سرش. افتاد رو زمین که دیدم مادرم اومده دم در باغ. از تعجب چشماش از حدقه زده بود بیرون. داد زد چی کار کردی عوضی روانی؟ دوباره یه صدایی تو سرم به هم فرمان داد که بکشش. مثل دیوونه ها کنترلم رو از دست دادم. تیشه رو برداشتم و دویدم به سمتش. خواست فرار کنه که از پشت با تیشه زدم فرق سرش. رو زمین افتاد. خون زیادی از سرش میریخت. دم غروب بود. هر دوتاشونو تو همون باغچه بلال خاکشون کردم. الان که این یادداشت رو دارین میخونین، من به جایی رسیدم که دیگه نمیتونم تحمل کنم. میخوام بذارم و برم و خودم رو سر به نیست کنم. تو این خونه نیروی وجود داره که غیر قابل کنترله. لطفاً بعد از خوندن این یادداشت به پلیس خبر بدید و حتما این خونه نفرین شده رو خراب کنید. من و رضا در تمام این مدت که نوشته ها رو میخوندیم از ترس هول شده بودیم. اولش باور نکردیم. بعدش اومدیم با حسین تماس گرفتیم. حسین به باغ اومد و کل جریان رو از اول تا آخر براش تعریف کردیم. حسین بعد از شنیدن صحبت‌های ما گفت یک کدخدا داخل روستا همین نزدیکی ها هست. اون میتونه کمکتون کنه. اسم کدخدا سفر بود. ما پیش کدخدا رفتیم. جریان رو باهاش در میون گذاشتیم. اون تعجب کرد و گفت اون عمارت نفرین شده است. شما چجوری اونجا سکونت پیدا کردین؟ کسی حتی از نزدیکی اونجا هم رد نمیشه. رضا که اعصابش خورد شده بود با حسین درگیر شد و گفت چرا ما رو اینجا آوردی؟ حسین گفت این عمارت به محل کار ما نزدیکه و من خبر نداشتم از این موضوع. کدخدا گفت ملایی رو میشناسم به اسم هاشم ثابت. تو روستای متروکه بالاتر از روستای ما به اسم بابا بهلول با نوش زندگی میکنه. موکلی قدرتمندی داره. ما رو پیش اون برد. وارد که شدیم سلام کردیم. ملا گفت علیک سلام فرزندانم، بنشینید تا نوام محمود چای بیاره. تمام ماجرا رو برای ملا تعریف کردیم. ملا کاسه آبی جلوش بود و به کاسه آب نگاهی کرد. هر چند لحظه توی کاسه آب نگاه میکرد و زیر لب چیزی زمزمه میکرد. بعدش پارچه‌ای رو روی کاسه انداخت و همه رو بیرون کرد به جز من و رضا. به رضا گفت چند قدم عقب‌تر واستا. ناگهان سرشو به پایین فرو برد و دعایی که تو اون لحظه هیچ وقت به گوشم نخورده بود رو به حالت عجیبی خوند. به یک بار پارچه رو از روی آب برداشت. کاسه پر از خون بود. من ترسیدم و خودم عقب کشیدم. ملا به من گفت آروم باش فرزندم، نترس، چون اون از ترس تو تغذیه میکنه. به هیچ عنوان پشت تو نگاه نکن. چهرهش رو به رضا کرد که رضا چند قدم پشت سر من ایستاده بود. از رضا سوال کرد چرا دست از سر اون عمارت و مردم این محدوده بر نمیداری ای خبیث؟ تو را راهی جهنم خواهم کرد. ناگهان صدای رضا تغییر کرد و گفت ای پیرمرد ناتوان، تو توان مقابله با من رو نخواهی داشت. ملا ثابت داد زد و گفت نام تو چیست؟ از کدام قبیله ای؟ اون جنی که بدن رضا رو تسخیر کرده بود گفت من قنبرالو از قبیله جوهنا هستم. ناگهان صدای زمین خوردن رضا اومد. ملا ثابت بلند شد و کاسه آبی رو آورد و رفتیم سراغ رضا. رضا که بی حال افتاده بود و دهنش کف کرده بود، ملا کمی از اون آب رو به صورت رضا پاشید. رضا که کمی حالش خوب شد گفت ما کجاییم؟ اینجا کجاست؟ ملا گفت چیزی نیست پسرم، تو در امانی. نفری یه دعا به همون داد و گفت تو گردنتون بندازید. بعد خودش عبا برتن کرد و به سمت عمارت رفتیم. همه سوار ماشین حسین شدیم و حرکت کردیم به سمت عمارت. رسیدیم. ملا ثابت پیاده شد و گفت شما همینجا بمونید و به داخل خونه رفت. از داخل خونه صداهای ترسناکی به گوش میخورد، مثل شکستن در،
پیاده شدیم ببینیم چه اتفاقی افتاده. وارد که شدیم دیدیم ملا ثابت روی هوا معلقه. تا برگشتیم ببینیم منشأ صدا چیه، یک هیبت سیاه با قد بلند و هیکلی دیدیم که یه شاخ وسط سرش بود، یه چشم بزرگ وسط پیشونیش و دماغی که به پوست صورتش دوخته شده بود. حسین از ترس بیهوش شد. من و رضا هم که شوکه شده بودیم میلرزیدیم. کدخدا هم زیر لب ذکر میگفت و میلرزید. ناگهان ملا ثابت که ما رو دید ذکری بلند گفت و اون خبیث ملا رو ول کرد. ملا محکم روی زمین افتاد. اون موجود خبیث و شیطانی گفت من تا تک تکتون رو نکشم از اینجا نمیرم. تمام باغ ناگهان سرد شد و از روی دیوارهای باغ دودهای سیاهی دیده میشد که به داخل رفت آمد میکنن. ناگهان قنبرالوب نعره گوشخراشی زد و تمامی دودها به شکل اون در اومدن و همون جایی که بودن ثابت ایستادن و بعد از چند لحظه همزمان به قنبرالوب تعظیم کردن. نمیتونم اون لحظه رو توصیف کنم. هنوزم فکر میکنم خواب بوده. من و رضا و کدخدا و حسین که بیهوش شده بود و تو آغوش من بود بدترین لحظه های عمرمون رو گذروندیم. همون لحظه همون سایه هایی که از روی دیوار اومدن به سمت اون اجنه حمله ور شدن. بعدن فهمیدم موکلای ملا ثابت بودن که تعدادشون بیشمار بود. جنگ بزرگی تو اون عمارت پیش اومد. صداهایی مثل نعره، فریاد تمام عمارت رو فرا گرفته بود. ملا ثابت به ما گفت موکلین من توان مبارزه با این قبیله را ندارن. سریعا به ده بالا برید پیش ملا آثاری و اونو بیارید. رضا سریعا رفت به سمت ده بالا و من در کنار کدخدا موندم. ملا ثابت به شدت خسته و زخمی شده بود. موکلینش یک به یک کشته می شدن. ملا ثابت هم اشک می ریخت. بعد از ساعتی درگیری شدید رضا و ملا آثاری با یک موتور اومدن که پشتش یه جعبه‌ای بود. سریعا با کتابی که توی دستای ملا آثاری بود اومدن داخل. ملا آثاری سریعا کلمه‌ای رو با صدای بلند گفت. نفهمیدم چه کلمه‌ای بود ولی همچین آوایی داشت. آی دیلیوشی. بعد از گفتن این کلمه همگی از مبارزه دست کشیدن. تمامی دودهای عمارت از بین رفت و فقط قنبرالوب بود. ناگهان ملا ثابت که زخمی شده بود و به گوشه ای افتاده بود با صدای خسته ولی بلند گفت ای جن، دیدی اشرف مخلوقات از تو قوی تره؟ که قنبرالوب فریاد بلندی کشید و محو شد. ملا ثابت گفت دست به جنبونید، ما تو این باغ 2 جنازه داریم که باید درش بیاریم و با احترام در گورستانی دفن کنیم وگرنه همیشه روحشون در عذاب میمونه. اونا رو از باغچه بلال در آوردیم و به گورستانی توی ده بالا بردیم و با احترام دفن کردیم. بعد از این ماجرا من و رضا برای همیشه توبه کردیم و به ایران برگشتیم. حسین هم بعد از مدت‌ها خبرش رسید که تو راه قوچان پلیس باش درگیر میشه و یه تیر به لاستیک ماشین حسین اصابت میکنه و متاسفانه ماشینش چپ میکنه و فوت میکنه. ملا ثابت قبل از بازگشتمون به ایران گفت مهدی جلیلی که مادر و خواهرزاده خودشو کشته کتابی زیر خاکی رو پیدا کرده که فنون احضار رو آموزش میداده و اون از روی کنجکاوی پایه این موجودات رو به خونه خودش کشونده و اختلالات روانیشو تشدید کرده. هنوزم کسی از جای سکونتش خبر نداره و پلیس فدرال افغانستان دنبالشه. عده‌ای میگن اون مرده، عده‌ای هم میگن اونو دیدن.